نمیدانم رخ عالم چرا اینسان پریشان است و نوع آدمی سرگشته و سر در گریبان است. فضیلت افتخار جاودان آدمیت گوییا مرده است و رخسار شرف این نوعروس عالم هستی بسی غمگین و افسرده است. مقام آدمیت را بشر از یاد خود برده است. مروت چهرش غمگین، تنش تبدار و فرسوده است و دامان جوانمردی چه نامردانه آلوده است. صفا و امن و آسایش که تنها آرزوی نوع انسان است از عالم گریزان است. نمیدانم که خورشید محبت بر جهان ما نمیتابد و یا در زیر ابر کینه از انظار پنهان است. بشر با خویشتن بیگانه و از خویش مهجور است و غافل گشته از ظلمی که لرزانده است و می لرزاند اینسان روز و شب ارکان عالم را. بشر قربانی ضربنده زور است. در این دنیای وانقصا کلام انس و الفت را کسی هرگز نمی‌داند و از دیباچه هستی محبت راز خلقت را نمی‌خواند. جهان افسوس از ایمان تهی گشته است، ایثار و عطوفت رفته از دلها. بشر دور از محبت پیکری بی روح و بی جان است. بشر محتاج امواج محبت نور ایمان است. بشر